اهل سفرم هستم، پس به مدل رقابتی میتونم وارد همچین ریسکی بشم و رقابت کنم. یه جایی یه ریسکی تهاجمیه، من میخوام یه عبور سنگین کنم. نشون دادم الان دیگه، توی اسلاید هست. چی رو به صورت تصویر نشون بدم؟ اسلاید رو نمیبینی آقای کاظمی؟ خب یه بار یا ببندین یا برین بیرون بیاین یا رفرش کنین، احتمالاً میبینین اسلاید. مدل تهاجمی میشه مدل SO. من میام نقاط قوتم رو با فرصت ها به هم وصل میکنم و ازش استفاده میکنم. همون اسلایدتون لاک شده، یه بار رفرش کنیم بریم بیرون بیاین تو، درست میشه. یه مدل محافظه کارانه است. آقا من خیلی آدم سختگیریم، خیلی سخت ریسک میکنم، پس ریسکایی رو باید انتخاب کنم که مدل WO هن. یعنی من نقاط ضعف کمی توشون دارم و فرصتهای زیادی. یه مدل هست من آدم دفاعی هم، میخوام آسیب خاصی نبینم، از محافظه کارانه یه ذره متفاوت تره. چیکار میکنم؟ میام مدل WT میرم، حداقل نقاط ضعف و حداقل تهدیدها. SWT توی ریسک خیلی قشنگ جواب میده. این 4 مدل ورود به ریسک به شما میده و شما تشخیص میدین توان ورود این مدل رو دارین یا نه، واردش میشین یا واردش نمیشین. بریم جون. بله ما هستیم که میگیم کدوم مدل رو میخوایم و چک میکنیم توانش رو داریم یا نه. مثلا الان کاره، خب، و مدل رقابتی، من میخوام تو این کار رقابت، ریسکم مدل رقابتی باید باشه تو این کار، میخوام یا نه. مثلا به یه چیزی رسیدنه و دیگه من خسته شدم، میخوام مدل تهاجمی ریسک رو بکنم یا نه، یا اصلا هیچ کدوم از این مدل‌ها مثلا برام نمیصرفه و اصلا این ریسک رو انتخاب نمیکنم. بر اساس شرایط خودم و مسیر این حالتها رو میتونم انتخاب کنم. حالا ما اومدیم بخوایم ریسک کنیم. تایپ های شخصیتی مختلف بر اساس شرایطشون توی ریسک رفتار متفاوتی دارن. ما میایم بر اساس مدل MBTI پیش میریم. مدل MBTI میاد 16 تا تایپ شخصیتی میگه و این 16 تا رو به 4 دسته اصلی یا 4 تا مشرب تقسیم میکنه. میاد میگه یه مشرب داریم بهش میگن NT. اینا منطقی ها هستن. اینا با تحلیل دقیق و محاسبه همه جانبه ریسک های هوشمندانه تری رو انتخاب میکنن. یعنی مدل ورود به ریسکشون چیه؟ محاسباتیه، رو کاغذ ریسک میکنن. اگر من مدلم رو بدونم میفهمم کدوم مدل ریسک رو راحت تر میتونم انجام بدم و ریسک رو ببرم تو کدوم مدل نتایج بهتری میگیرم. ایدئالگراها یا NFA یا نفتیا بر اساس ارزش ها و آرمان های شخصیشون ریسک میکنن. خیلی مدل معنامحور و هدفگرایی دارن. یعنی ممکنه رو کاغذی ریسک اصلا ریسک منطقی نباشه ولی بر اساس حسشون این ریسک رو میکنن. میگه آقا من میدونم مثلا برم فلان کار رو انجام بدم باشه، مثلا مالی خیلی جواب نمیده ولی آینده زندگیمو تغییر میده، یه جایی هم شاید مالی جواب داد. بعدیا میشن عملگراها یا اسپیا. اسپیا میان یه ترکیب ریزی از شهود و تجربهشون
تجربه مستقیمشون رو توی ریسک میارن. در واقع اون شهوده بر اساس تجربه‌ایه که داشتن میان میگن اینم شبیه فلان کاره ها، استروتایپش میکنن، قالبش میکنن، بعد میگن اوکی حالا که این شبیه فلان کاره و من قبلا فلان کار رو انجام دادم، بریم تو کارش انجامش بدیم. مثلا بهش میگی این غذای جدید رو امتحان کن، میگه شبیه چیه؟ میگه مثلا یه چیزی شبیه بادمجونه. میگه اوکی بادمجون قبلا خوردم پس میخورم اینو. مدل رو درک کردین اسپیا چجورین؟ بر همینم بهشون میگیم عملگرا، یعنی بر اساس یک عملی دوباره گرایش دارن به همون عمل. دسته چهارم SJ یا سنتی ها هستن. خیلی سخت ریسکن، با احتیاط و برنامه ریزی دقیق ریسک میکنن و شاید بهتره بگم تقریبا تا جایی که بشه ریسک نمیکنن. مار رو پولاشون خوابیده. از تجربیات گذشتهشون شدیداً درس میگیرن و به این راحتی تغییر نمیکنن. ما لازم داریم توی هر کدوم از این مشرب ها که هستیم نقاط قوتمون رو افزایش بدیم که ریسک پذیریمون بره بالا. حتی SJ خب قدرت برنامه ریزیشون رو که خیلی ببرن بالا، توان ریسک هم درش میاد. برای نقطه ضعفمون هم کافیه یه ذره مدل‌های تیپ‌های دیگر رو یاد بگیریم، ولی اولویت با نقطه قوتامونه. یعنی نقاط قوت تایپمون رو پیدا کنیم، همونا رو افزایش بدیم. و نهایتاً وقتی شما میخواید یه کار خفن بکنین، نیاز به یک فرمول ویژه دارید و یک ترکیب برنده، و اونم اینه که یه تیمی داشته باشید که بر اساس نیازتون ترکیب این تایپ هاست. یعنی شما مثلا بیا یه انتی و انف رو بذار کنار هم، این با شهود و معنا یک هدف خفن میسازه، اون میاد جوانبش رو میبینه، بهش ساختار میده، هدایتش میکنه. دوباره مثلا یه انتی و اسپی رو بذار کنار هم، یه انف و اسجی رو بذار کنار هم، تقریبا هر کدوم از اینا رو با یه چیدمان دقیقی بذاری کنار هم، میتونی یه تیم هوشمند قوی تر داشته باشی. اونجایی که تو ارتباطات میگم ما تنها نمیتونیم کارهای بزرگ کنیم، یکیش ماجرای تایپ های شخصیتیه. یه موقع میبینین 10 نفر دوره هم جمع شدن، اینا هم نمیتونن کار بزرگ کنن، برای اینکه میبینی آقا اینا اصلا همه کپی همن و خب همون ضریب خطایی که اون داره اینم داره، همون ضریب ریسکی که اون داره اینم داره، فایده نداره که. وقتی میخوای تیم بچینی، وقتی میگم بیزینس MBTI براش واجبه، وقتی توی 13 سالگی میان توی دنیا MBTI درس میدن و ما هنوز نمیتونیم مدیرای مثلا 50-60 سالمون رو متقاعد کنیم مثلا بفهمن MBTI یعنی چی، چه برسه تو سازمانشون استفاده کنن. ماجرا اینجاست، به همین سادگیه. مدل SJ دیگه سنتگراست دیگه، اسمش روشه، یعنی ساختارش اینه که بر اساس یه تجربه‌ای که انجام داده و برنامه ریزی باید کار کنه. خب خیلی تایپ سختیه برای تغییر. و البته خب SJ حسنای دیگه دارن، مثلا SJ میتونن یه سیستم رو سالم نگه دارن. یه سیستم برای اینکه سالمه اونو قرار نیست تغییر کنه دیگه، یعنی تو SJ رو توی تیمت میتونی برای تضمین سلامت و کیفیت سیستم استفاده کنی. الزاما همه قرار نیست تغییر کنن که یه SJ میتونه ریسکای کمی کنه یا توی تیم با یه تیم ریسک کنه. بر همین باید تایپمون رو بدونیم کجا چی کار میکنیم. بر همین من میگم که آقا MBTI و آرکتایپ، MBTI در زمینه بیزینس و زندگی
قاعده‌مند و آرکتایپ در زمینه زندگی ارتباطی و زندگی روانی واجبه یاد دادنش. برای همین دوتا کلاسی بود که خیلی براش زمان گذاشتم، چه ویدیوهاش، چه ادیتش، چه ساختارش، که آفلاین خیلی خوبی داشته باشه، برای اینکه فکر میکنم سالها و سالها و سالها آدم‌ها بهش احتیاج داشته باشه. ما ریسک های مالی و معنوی رو باید بیایم بینشون یک تعادل ایجاد کنیم. توی ریسک های مالی لازمه ما همیشه سبدهای متنوع دارایی داشته باشیم، با توجه به میزان ریسک پذیری بچینیم، تخم مرغامون رو توی سبد نذاریم. حتی امروز فرمول تخم مرغات رو در یک سبد آهنی بذار به جای چند تا سبد داره از بین میره، انقدر دنیا ریسک پذیریش رفته بالا. و اتفاقا سبدهای خیلی معروف سبدهای ریسک پذیری هستند. مثلا الان همه دارن میرن طلا میخرن. بهترین سرمایه گذاری روی فلزات ارزشمند چیه؟ نقره است. برای اینکه سبد دومه، به همون اندازه سود میکنه، بعضا بیشتر. یعنی شما برید نمودار طلا و نقره رو ببینی، ضریب نقره بالاتره. برای اینکه هر طلایی که میخواد ساخته شه یه مقدار نقره باید داخلش زده شه. نقره داره تو خیلی از صنایع استفاده میشه و یا شما رو ارز دیجیتال میای، بهترین ارزهای دیجیتال هم یه سری جابجایی داره. باید هم شت کوین بخری، هم مثلا استیبل کوین بخری. باید یه تعادل درست ایجاد کنی. نقره اصلا توی بازار ایران حباب نداره. اگر جایی دارین با حباب میخرید داری بد جایی میخرید. نقره اتفاقا خیلی تکلیفش تو بازار ایران مشخصه، برای اینکه هنوز نه وارد بورس شده نه سیستم مالی باهاش کاری داره. به زودی حبابدار خواهد شد. یعنی الان همچنان نقره بهترین سرمایه گذاری است. بریم جلو. سلامتی و امنیت مالی خیلی مهمه. جسم و روان لازمه که در تعادل باشه. سود بیشتر به چه قیمتی؟ به قیمت از دست دادن سلامتی و آرامشت؟ شاید بیارزه، شاید نیارزه. احسان جان، اطلاعات من قدیمی نیست. شما هنوز توی بورس نمیتونی فعالیت نقره انجام بدی به عنوان یک فرد. فقط الان در حد سازمانی میشه واردش شد و هنوزم ارزش افزوده روش اعمال نشده. اطلاعات بازار مالی من خیلی دقیقه. اگر دقیق نباشه حرفی نمیزنم، اینو یادت باشه. گاهی لازمه بین سود مالی و حفظ اعتبار و شهرتت یکی رو انتخاب کنی. همیشه راه درست رو انتخاب کن، حتی اگه سودش کمتره. برای اینکه در بلند مدت اعتباره برات خیلی از نظر مالی بیشتر کار میکنه. معتبر بودن و گسترده بودن، اینکه کلامی که جاری میکنی با احتیاط جاری کنی خیلی مهمه. مراقب باش پول و ثروت باعث فاصله گرفتن از اخلاقیات و معنویتی که انتخاب کردی نشه. ریسک های مالی لازمه با اصول اخلاقیت همسو باشه. اخلاق چیه؟ اخلاق یه چیزی مال شما. ما اصلا چیزی به نام علم اخلاق نداریم. اگرم جایی راجع به علم اخلاق داره صحبت میشه غلط. علم یعنی یک چیز منطقی قابل اثبات. اخلاق یک چیز کیفیه. پس اخلاقی که تو انتخاب میکنی باید مدل مالیت همسو باشه باش.
نمیتونی بگی که آقا تو مثلا داری غیر اخلاقی کار میکنی. نه، ممکنه اون مدل مالیش متفاوته. موفقیت واقعی در اینجا یعنی تعادل. نه، اصول اخلاقی اصلا ثابت نیست. اصلا اخلاق کلا چیز باثباتی نیست. سخت اولیش، ولی از دلالی دوری کردن حس بهتری داره. ببین دلالی آخه تا یه جایی جواب میده، نباید از دلالی دوری کرد. تو دلالی بکن ولی نتیجه مثلا مالی دلالی تو بعد وصل کن به یه سیستم تولید. مطمئناً حال بهتری خودت خواهی داشت. این نیست که بر همین به صرف میگم نمیشه. یه جایی تو باید ساختار زندگی تو بچرخونی، درآمد رو بچرخونی، پول پایه اون اتفاقا رو در بیاری. اونجا دلالی هم اشکالی نداره. بر همین میگم اخلاق کاملا یک اتفاق نسبیه و بر اساس شرایط تغییر میکنه. موفقیت واقعی توی ایجاد تعادل بین ریسک‌های مالی و معنویه. لازمه یه طوری تصمیم بگیری که هم رشد مالی داشته باشی هم رشد معنوی. بازاریا خب هنوزم بازاریای قدیم این ساختار رو دارن که شما میبینی آقا توپ تکونشون نمیده، انقدر بالا میشه پایین میشه، اوضاع خرابه. بازاری قدیمیه داره کارش رو میکنه. هفته یه بار کلاس اخلاقشون ترک نمیشد. بعد تو اون کلاس اخلاق چی میگه؟ خیلی چیز عجیب غریبی نمیگن ها. فقط مهم اینه که یه چیزایی داره تو ذهنش ریویو میشه، این معنویته داره جاری میشه تو زندگیش. یه جایی که میخواد دستش خط بخوره کمتر خط میخوره، کمتر آسیب بدون معنا بودن میبینه. ذهن من نمیاد اون چیزی که لازمه رو در جای درست بگیره و در خواب خودشه، در این فضاست که بتونه نشون بده که مثلا چقدر میدونه، چقدر توانمنده، ولی در واقعیت باید ببینی که کجاست، کجای کاره، چند سالشه و چه داشته هایی داره و چه اچیوی داره. یه جایی باید برگردی به خودت نگاه کنی ببینی که آیا وقتی نشده که کمتر حرف بزنم، بیشتر یاد بگیرم و نتیجه بسازم، کمتر خواب ببینم پام رو زمین نباشه، بیشتر به شناخت خودم بپردازم. پس ما وارد مبحثی میشیم به سفر به ناشناخته ها با ریسک. ما باید موج برای تغییر بسازیم. همه ما میترسیم از تغییر، ولی میشه به جای فرار از این تغییره خودمون یه موج تغییر ایجاد کنیم که بتونیم کنترلش کنیم. داریم از ریسک خودخواسته حرف میزنیم، داریم از خروج آگاهانه از ناحیه راحتیمون حرف میزنیم. هر ناشناخته ای رو میشه به قدم‌های کوچیک تقسیم کرد و اول با یه قدم کوچیک واردش شد. اگر اون قدم موفقیت آمیز بود، قدم بعدی، یادتونه توی اعتمادم همینو گفتیم و ریسک رابطه قسمتش اعتماد دیگه. گفتیم قسمت قسمت، گام به گام نزدیک به اون آدمه و به اون ساختاره و به اون شرایطش. برای اینکه از خودت مراقبت کنی که بتونی ریسک کنی، شبکه حمایتی باید بسازی. تنهایی سخته بره تو دل ناشناخته ها. من خیالم باید راحت باشه یکی اون پشت هست که یه تنابی رو نگر داشته، اگه من گیر بیفتم منو میکشه بیرون. حالا فقط چند تا زخم میخورم دیگه، این تو غرق نمیشم، نابود نمیشم.
پس یه تیم دوستان و افرادی که تجربه بیشتری از من دارن باید دور خودم جمع کنم که بهم انرژی بدن و راهنماییم کنن. قبل از اینکه رویای واقعیت رو باهاش روبرو بشی و بری به سمت اون ریسکه، بیا موفقیتش رو شبیه سازی کن. توی محیط امن تمرینش کن که بتونی ساختار رو پیش ببری. یه سیستم بازخوردم برای خودت بساز. بعد از هر تجربه چند تا سوال مهم از خودت بپرس. از دوستاتم بپرس، از کوچتم بازخورد بگیر. سوالات چیه؟ چه چیزای خوب بود؟ چی میتونست بهتر باشه؟ دفعه بعد چی رو باید متفاوت انجام بدم؟ یا بهتره چی رو متفاوت انجام بدم؟ وقتی که میام خودم به این سوالا جواب میدم، از دوستان میپرسم، از کوچم سوال میکنم، نقاطی برام باز میشه که به من قدرت ریسک های بزرگتر در مراحل بعدی خواهد داد. ما لازم داریم مغزمون رو برای ریسک آماده کنیم. اول از همه داستان اینه که مغز ما از ریسک میترسه، چون به شدت محافظه‌کاره و طبیعتش اینه که در برابر هر ریسکی مقاومت کنه. لازمه یاد بگیریم چطور این سیستم دفاعیه رو مدیریت کنیم و یه ذره آروم پاش وایسیم و مدیریتش کنیم. دیگه باید چیکار کنیم؟ یه سری تمرین باید بدیم به مغز که بخش ریسک پذیریش و بخش محاسباتیش قوی تر شه. مدیتیشن و تمرین‌های دامنه ذهن آگاهی قدرت توجه و تمرکز ما رو بالا میبره. وقتی این توجه و تمرکز بالا بره، اتوماتیک ترس کم میشه. اینا کفه دوتا ترازو هن. مدیتیشن نشستن و تنفس خیلی ساده از 5 تا 10 دقیقه و بیشتر، و تمرینای ذهن آگاهی، مثلا اینکه ساعتتون رو یه روز برعکس ببندید. خیلی تعدادشون زیاده. یا یه وقتایی برعکس راه برید. یعنی اتوماتیک های مغزتون رو جلوشو بگیرین و یه کار جدید انجام بدین. قدم بعدی اینه که من باید باورای محدود کننده‌ای که توی مغزمه رو تغییر بدم. نوروپلاستیسیتی به من این کمک رو میکنه که این مغز رو یه سری باش بازیایی کنم مثل خمیر و یه سری تغییر توش بدم، باورامو تغییر بدم. چجوریه نوروپلاستیسیتی؟ آروم آروم میام یه کار جدیدی رو از کم شروع میکنم، به سمت زیاد میبرمش. اگر ریسکم در خوردن یه چیزیه، مثلا اگه اینو بخورم میترسم حالم بد شه، بعدم اول یه کوچولوشو میخورم، بعد یه تیکه بزرگتر، بعد یه تیکه بزرگتر و بعد کامل. شروعمون لازمه با ریسکای کوچیک باشه که بعد از نتیجه گرفتنش دوپامین بره بالا، مغزمون خوشش بیاد، کیف کنه و یواش یواش ریسک پذیر بشه. از اون طرف یه جایی هم باید مواظب باشیم که عشق دوپامین نشیم، همش بریم تو ریسک.
مغز ما مثل یه آزمایشگاه کاملا تجربی عمل میکنه. برای تمام تجربیات جدید یه داکیومنت کامل، یه مسیر عصبی تازه میسازه و هر چقدر ما تجربیات بیشتری داشته باشیم کتابخونه این آزمایشگاه و دانش این آزمایشگاه غنی‌تر و قوی‌تر میشه و حالا من قدرت ریسکای بیشتر و آزمایش‌های بزرگتری میتونم من داشته باشم. من اگر نقشای مختلفی تو زندگیم بگیرم، یکی از بهترین روش‌های بالا بردن ریسک پذیریمه. با قرار گرفتن تو نقشای مختلف مغز یاد میگیره که تغییر خطرناک نیست. نقشا چی هن؟ از فرزند تبدیل میشن به یک آدمی که خودش فرزند خواهد داشت، یعنی یه سری که اصلا جبر روزگاره. یه جایی نه، همیشه سرویس گیرندم، این دفعه سرویس میدم. یه جایی خودمو میذارم مثلا یه مدیر حرفه‌ای، خب که حالا تو جلسه بعد راجع به رهبری و مدیریت حرف میزنیم، مدیریه که همه کارهای سازمانش رو یه بار انجام داده باشه، نه برای اینکه بدونه چه کاری کجا انجام میشه، اینم خوبه، ولی اصلا این باعث میشه مغزش تربیت شه و قدرت ریسک پذیری داشته باشه. یعنی اوکی میخواد کاریزماش هم تحت تاثیر قرار نگیره، یه روز صبح زود بیاد دفتر رو طی بکشه. قدرت ریسک پذیریش برای یه معامله مالی سنگین میره بالا. چه ربطی داره؟ ساختار مغز به همین سادگی و زیبایی. ترس یه سیستم هشدار دهنده طبیعیه که مغز ما لازم داره این هشدارا رو گوش بده. اینجوری نیست که بخوایم نادیدش بگیریم، حواسمون باید به این ترسه باشه، احساساتمون رو باید مدیریت کنیم. وقتی با یه ریسک روبرو میشیم، احساسات ما یه چرخه طبیعی رو طی میکنه. اول از همه ترس میاد بالا، بعد که واردش میشیم میبینیم اوکی اونقدر ترسناک نبود، به جاش هیجان زده میشیم، ضربان قلبه میره بالا، یه ذره مثلا چی میشه واقعا. دقیقا اینجایی که مثلا میگی دیگه همه چی بهتر شده، نه یه دفعه نکنه خوب باشه، نکنه بد بشه، تردید میاد بالا. اگر این مرحله رو رد کنی و از این تردید رد بشی، یعنی در واقع تردید کلک ذهنه، تو ترس رو رد کردی، هیجان اومده گفتی اوکی، میگه مطمئنی؟ اگر اینو رد کنی شجاعت میاد بالا، یا پشیمونی برای اینکه ممکنه شکستم بخوری. ولی شجاعت و پشیمانی دو سر یک نموداره. کتاب قدرت پشیمانی رو بخونین، میبینین که چقدر پشیمانی های خوب به ما شجاعت میده. اگر این چرخه رو بشناسم به من کمک میکنه بدونم کجای راهو باید سفتر بگیرم، کجای راه چرا گیرم. ما قرار احساساتمون رو مدیریت کنیم، نه اینکه سرکوبشون کنیم، نه اینکه اسیرشون بشیم بذاریم غالب بشن، باید در اختیار ما باشن. چجوری این اتفاق میفته؟ تکنیکایی مثل تنفس عمیق، تو لحظه‌ای که اون هیجانه اومده، تردیده اومده، به هم ریختگی اومده، تصویرسازی ذهنی یه مرحله جلوتر رو دقیقاً دیدن، گفتگوی درونی با خودم، اگه این اتفاقی بیفته اینجوری میشه، خب مراقب خودت باش اینجوری نشه، اگه اونجوری شد چیکار میکنی؟ اینجوری میکنم، اگه اتفاق خوبه بیفته اینجوری میشه. و جالب اینه گفتگو درونی رو کاغذ بنویسی قدرتت بالاتر میره. اینا میتونه به من کمک کنه در مدیریت احساساتم، یعنی اینو یه ذره کمش کنم بذارم از این مسیر رد شه، نه خفش کنم که بعداً آسیب بخورم، نه رهاش کنم که اصلا سرکشه و یه کار عجیب غریبی اتفاق بیفته.
شجاعت به معنی نبودن ترس نیست. آدم شجاع آدم نترسی نیست. این دوتا با هم متفاوته. اونی که میترسه ولی با تمام ترسش اقدام و انجام میده آدم شجاعیه. میتونیم با تمرین به این مهارت برسیم که بترسیم، ترسمونم ببینیم، اجازه هم بدیم باشه، ولی اقداممونم انجام بدیم.